دستی شکر فضل خدا. زنده باشین. دم غنیمه. سلامت باشین. زنده باشین. چی که پای همین کاسه بگی یک پیاله که یک برنجیم شب میمون بریم و خیر خوب بیاره. بریم؟ بله برنجام خلاص شده. اشتینی دیگه. شکر. چی که پای سلامتی. برو بیار خیلی بینیم. نام خدا خوب قیافی داری. خجالت بکشی که خونه هستم؟ نه تو نمیگه یعنی تو مثلا بگم گندمی. برو دیگه بعده نستگی. شوهر داری؟ ها خبر نداری؟ خدا تو هدایت کن. این دختر کی هسته؟ بشت قیافه داره. کاشگیر میستوندم. پاک کنم تو اینا. ببرم بیچاره معطله. خدا واسه که اینا بر اینجا مش زدم هسته. خیر بینی گیرلک جان. خیر دیگه گیرلک جان. یه کو دیگه. یه کو دیگه. من پیجه هم بودم تو. نه یه کو کاسه. خیر بینی. اختلاط میکنین دیونه. آها یه کو. خدا حافظ. آدم بر این نستی بیا فدای سر تو. بقیت بالا با دلمه. بله خاله جان بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم. خوبه؟ شکر فضل خدا. همین کاسه که یک پیاله برنج خیر و خواهی بریم بیاریم. ببخشید خاله جان شما کینی؟ از هم همسایه شما. تا کوچه پیدا. پیاله برنج شما سین. آره. باش چشم. خیر بینیم.
کار رو آنه خاله جان خیر ببین صبح اونجا عجله داری بدن دیگه کم اختلاط کنی بفرمایی مثل رو چای بخوری سلامت باشی بدن دیگه بفرمایی زنده باش بگو خاله جان شما شو داری؟ بله شو داری؟ چه؟ شو خود طلاق نمیشه بدیم بیاییم بربستونی میگو گوشی نداری همون شماره خوب که به من بدی گردن تو بند دار ندی همون شماره خوب کوکیه شوخشم شادی میگو قتل بالا تو به دیلمه ملفون تمام خوش شد همین رو بر بندازنم که خوش شده کاره بابا نگو ها. رمضان همین وسایل از اضافه چی بکارم اینا بگیریم بفروشیم رد رو گم کنی چی بکارم اینا اینا ها امینا بابا هر کدوم از اینا به وقت خوب کار میشه اینا همه وسایل کارآمده میفهم وسایل کار آمده من نمیگم که وسایل کار آمد نیه اون اینا چی بکار اضافه خب بابا اگه اینا رو ما و شما به کار نداشتین چرا بخریدین امینا هر کدوم استیا و وقت گندما بکاره بابا ها بابا ها همین یک زنکه که بیان در سرا بابا خیلی دل بری بستو دل و کباب شد نگه اگر یک خدا از 10 روپیه 50 روپیه 100 روپیه اگه داری بعد خاطر ما غریبه گدایه. آه گدای چکار چی گفته همین یک زنکه که بیان در سرا خیلی دل بری بستو میگه یک پوری کاسگه که بیاد میگه یک پوری برنج یا آرد چیز اگه داریم بده غریبه چیز که برو پیش مادر خو و یک دو پیاله برنج برای نبده گدایه با گدای مدام منی بزرگ رفته ده خونی برنج قلفه قلفه با بسته کده مدامه خیلی دل بری بسو بیچاره واقعا سخته آن همین رو بابا خب ساو نه. که من ساو صدر به شما- کرای نمیکنه میگم بابا غریب یه ثواب میکنی بلکه یک کم برنج بری باشه بره به خوب این است سدی رحمت 200 بده برای خب خوب بگو دعا بکنه خاله خوب بابا اگه سیاسر مجبور نباشه برات یک پیاله برنج به در سرا ما و شما به قرض میایه نه حتما احتیاجی داشته ما چون کی بوده ای؟ معلوم شه که از این قمسایا بیده باشه دیگه آه دیگه فکر نگو کنم. رمضان همی وسایل چی بکنیم اضافی ها بابا جمینا هم به کاره خوان اول همی چی به درد ما شما میخوره همی اول همی میگم همی؟ اونا چی بکاره اونا چی بکاره همین پیلرها چی بکاره اونا چی امی بابا امی گندما و امی کار از سر زمین اشته میاریم شما بگین این کار یک سچرخه کار یک مزدار میکنه این عباس هم بیام بیا ببردی پولار بدادی میگم بابا به نظر من که زن غوثالدین گدیون بوده فرسیدین گردیم بابا نگفتم که آقا همسایه ما و شما نه خیلی غریب بودم خیلی مردم غریبی هم یار امی ماما غوثالدین هر دائمه نمیبینم این تباهای دل از عمر گریه میگیره بابا عباس میفهمی هر دن که مادر تو آمار 20 پیاله برنج خب خود یک 5 پیاله ماش اینا رو میستین میبری در خونه اینا به غرص بودم بابا اینا نه چرا به قرض بدی آمیته همین تو بابا برای اینا بده بابا خب حیات تو با نره خب بلبلایی که جنگ میکنه سکو مرغا بلبلایی که جنگ میکنه شما همین تو جنگ نداریم
بیلا هیچ. تو شرم و حیا نداری؟ بلبل صدا بلبل. بلبل کار ندارم. چی؟ به سیاست مردم چی گفته بودی تو؟ کدوم سیاست مردم؟ ای بنده خدا که بیامد و درس را که برنج بده برای ما خود کاسه. به جنه رو خوردم آله. زنکاکی. چی گفتی برای او؟ گفتم برای می خاله گواه برنج بدادم. دیگه چی گفتی؟ بله. دیگه چی گفتی میگم؟ گردن ببندی چی؟ راست خوب بگو. او به ما بگفته. چی گفتم؟ تو بگو که خود تو بگی به تو کار ندارم اگر نگی میزنم تو. بگو به تو میگم. چی گفتی برای او؟ ها؟ شورا ملیس که. چی گفتی برای او؟ زنا مردم به طلاق میگی در سرا سیاسر میره گردن خو کج میکنه که برای او یک چیزی بدی یک پیاله برنج برای او طلاق میگی. گفتم خاله جان اشته قیافه شما ایت نام خدا شاخ شمشادیه. آفرین دیگه. دیگه؟ یاد مجیبونیام آمده. خب دیگه. شاید یک چیزی بگفته باشه. شرم نداری تو؟ نمیفهمی که گناه داره؟ ها؟ ها؟ تو آخای! آخای! بد کردم من! ها؟ بخی خورتی بخی! بخی!